شادی امین هستم و امروز میخوام شما رو سوار کنم تو ولتاژ، ببرمتون به ژنو تا با هم دیگه نگاهی داشته باشیم به سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی در سازمان ملل. سه ایستگاه اونورتر به محل کنفرانس برگزار شده در روز گذشته در ژنو. با هم یه نگاهی بکنیم، شاید چیزای جالبی داشته باشه که دیدن و گفتن راجع بهش دور از لطف نباشه. از ابتدای اینا گفتن سخنرانی شاهزاده در سازمان ملل که خود این امرم همچین عامل نجاتی برای مردم ایران نیست، مهمه، ما باید صحنه‌های بین‌المللی رو اشغال بکنیم. اما یک دروغ ساخته میشه، یک دروغی که از کجا شروع میشه؟ از اونجایی که ایشون به مادرشون پای تلفن میگن دارم میرم فردا ژنو که برای سخنرانی در سازمان ملل، و بعدم من و تو و یه عده بی سواد دیگه اینو تکرار میکنن داریم میریم سازمان ملل. فردا که دیگه عازم سفریم به ژنو برای اون سخنرانی تو سازمان ملل. یه خبر میدم در چطور میشه. از همه اینا بگذاریم ببینیم این سخنرانی در کجا برگزار شد. این سخنرانی در سالن اینترنشنال ژنوا کانفرنس برگزار شد. یک محل سالن اجتماعات هست، سالن‌های متعددی داره. بزرگترین سالنش که این هست 940 نفر ظرفیت داره. برید رو وبسایتش میبینید. هیچ ربطی به سازمان ملل نداره. 3 ایستگاه فاصله داره با ساختمان یا مقر سازمان ملل در ژنو. اینها چرا گفتنش مهمه؟ باز برای اینکه میسینفورمیشن و دیسینفورمیشن این روزها در فضای مجازی بسیار کارکرد داره. من فقط میخوام بگم کجا نبوده. سالن رو کی اجاره کرده بوده، کی اون برنامه رو برگزار کرده بوده، راجبش کم حرف زده میشه. در مورد میزبان برنامه حرفی زده نمیشه. شما میدونین کی برنامه رو گذاشته بوده؟ چون تیم آقای پهلوی که نبوده، چون آقای پهلوی گفت من تیمم خیلی کار کرده دیگه ظرفیت نداره. UN Watch اسم سازمانی است که این برنامه رو برگزار کرد. برای اینکه احتمالاً اشتباه نکنید فکر کنید چون اسم UN داره پس یک نهادی متعلق به سازمان ملل. براتون روشن بکنم که UN Watch یک سازمان NGO اسرائیلی است، یک سازمان ظاهراً غیر دولتی اسرائیلی است که سیاستش اساساً در خدمت اینه که به دلیل اینکه مختصر مفید میگم دوستانی که علاقه‌مندن خودشون برن بخونن ببینن بگردن پیدا کنن تا مطمئن شن. چون یادتون نره ولتاژ حرفی رو بی سند نمیزنه. ولتاژ برای این اومده که مستند بکنه. پس هر چیزی که ما میگیم سندش رو یا نشون میدیم یا ازتون میخوایم که بریم و پیگیشیم. به راحتی در اینترنت قابل دسترسی. UN Watch اساساً تشکیل شد برای اینکه بسیاری از قطعنامه‌های UN علیه سیاست اسرائیل در فلسطین آزارشون میداد. اومدن اسمشو گذاشتن UN Watch، یعنی دیدبان سازمان ملل. یعنی ما مونیتور میکنیم که سازمان ملل کجا چه تصمیمات غلطی میگیره و در همه اون جاها منافع اسرائیل اصل است. اونا دعوت کننده ایشون بودن. پس قاطیش نکنیم با شورای حقوق بشر سازمان ملل. من و تویی یا شما یه بار همه اسنادی که داشتین دروغ تاریخ تحویل مردم دادین. حالا دیگه اتفاقی که امروز میفته که دیگه دروغ نگین که
ببینید موجی من و تو چی میگه. آنچه که میبینید و میشنوید از ژنو میاد. بینندگان عزیز، نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد اساسا اجلاس شورای حقوق بشر سازمان ملل از دوشنبه آینده 24 فوریه در مقر سازمان ملل 3 ایستگاه اونورتر از این ساختمون برگزار میشه و در اونجا هیئت‌های حقوق بشری تمام سازمان‌های عضو این شورا شرکت خواهند داشت. اونجا همون جایی است که سازمان‌های حقوق بشری ایرانی با زحمت فراوان جا میگیرن که 90 ثانیه در مورد نقض حقوق بشر در ایران صحبت کنیم. 90 ثانیه. جایی که هیئت نمایندگی جمهوری اسلامی برای سفیدشویی جمهوری اسلامی اونجا حضور پیدا کردن، با قدرت بشینی 90 ثانیه فقط در مورد کیان پیرفلک حرف بزنیم، در مورد نیکا حرف بزنیم، در مورد سارینا حرف بزنیم، چند تا اسم دیگه بگیم. چقدر ثانیه لازم داره که همه رو بشه گفت و شما فرصتهایی رو داشتید و هیچ اسمی جز آنها که برای شما مطلوب بودن نیاوردید. سازمان‌های حقوق بشری بیش از این خورده نگیرید. خودشون بزرگترین ناقدین فعالیت‌هاشون هستن و باید باشن. رضا پهلوی در آغاز سخنرانیش میگه رهبران غربی و بسیاری رو در رسانه‌ها واداشت تا خمینی رو به عنوان یک قدیس به تصویر بکشند. رسانه‌ها در سال 57 خمینی رو تقدیس کردن و به اون جایگاه رهبر سیاسی عدالتخواه دادن. من در این کلام با ایشون عمیقاً همدل هستم. بله، رسانه‌ها و باندهای چماقدارشون که از مساجد حرکت میکردن صف زنان و مردان رو جدا کنن و از زنان بخوان که روسری سر کنن، حجاب رعایت کنن، حالا فعلا برای انقلاب رعایت کنید خواهران. اونا باعث شدن که اقتدار خمینی بر این انقلاب، بر اون موج اعتراضات غلبه بکنه. اما اگر خمینی اومد و بعد از یه مدت تبدیل به امام شد، آقای رضا پهلوی تو کنفرانس مونیخ گفت به من نگین شاه، به من بگین رضا پهلوی، نگین کینگ رضا پهلوی. هواداراش هم حرفش گوش نمیدن. چجوری میخوایم یه مملکت رو بدیم دستش؟ به نظر میاد هوادارش ساز خودشونو میزنن. البته اگه بپذیریم خودش خوب اطرافیانش بدن. خب ببینید تو ژنو چی میگن؟ هنوز یک روز نگذشته. کینگ رضا پهلوی تبدیل شد به خدای هر ایرانی. رضا پهلوی. قسمت رضا پهلویشو برداشتن ها. قسمت اولش که کینگ بود تبدیل شده به خدا. شاه بود، خدا شد. یادتونه زمان محمد رضا پهلوی شاه، خدا، میهن، یعنی شاه جلوتر از خدا بود. الان این هر دوشه. خب اینا فکر داره. پس دارین شما هم یکی رو مقدس میکنین. این نگران کننده است برای بخصوص کسانی که میخوان درسی از انقلاب 57 بگیرن. بچه‌ها، دوستان عزیز جوان من، کسانی که علاقه دارین درس‌های 57 رو انتقال بدید، گوشزد بکنید این موارد رو. وظیفه شماست که بگید خمینی امام نشده به عنوان آیت الله و روح الله خمینی اون شد. 45 سال داریم آزارش رو میبینیم و رنگش رو میکشیم. ایشون هنوز به قدرت نرسیده. در خیابون‌های ژنو، نه در روستاهای دور افتاده ایران سال 57، نه در مساجد، وسط ژنو همه کراواتاشون رو زدن رفتن نصفشون.
نصفشون یه مدل دیگه. دارن سمت خدایی میدن به رضا پهلوی. خب من میتونین کسی رو بیاریم پایین؟ حزب فقط حزب الله، رهبر فقط روح الله. یک دقیقه اینجا وقت چیز؟ اوکی برو وقت چیز؟ برو دوست داری اجازت بکشید اوکی آقا خیلی شلوغه این نوع رفتار ایناست با یاسمین پهلوی. دیگه فکر کنید با یه غریبه اینا چیکار میتونن بکنن؟ اصلا رحم ندارن، هولش میدن. دوست داریم دیگه. امیرحسین اتحادی بهشون میگه خجالت بکشید. تعدادی از اینایی که دارن اونجوری هول میدن همونایی که کراوات زدن مؤدبانه تو مونیخ نشسته بودن و داشتن تصمیم میگرفتن برای آینده ایران. تصاویرشون هست. فکر نکنین لاتولومپن اینا شناختشونن. نه، شناخته شده هاشون. یک جماعتی که دائم در حال حمله و شعارهای دیکتاتور منشانه است، شعار سرکوب رو از خیابون‌های اروپا شروع کرده. مرگ بر سه فاسد، ملا چپی مجاهد. شوخی نیست. داره میگه به ما برای آینده چی دارن تضمین کنن. وسط ژنو رفته بودن راجع به حقوق بشر حرف بزنن و شعارشون دعوت به اعدام 3 گروه در آینده ایران. من نمیدونم اینا میخوان همه ملاها رو بکشن، بعد با ملاهای دیگه دارن وحدت میکنن. شما میفهمین اینو؟ چجوری اون روحانیونی که شما دارین تشویق میکنین ریزش کنن با این شعار بیان؟ حالا ما هیچی، چپ رو بکشید. چپ 100 ساله داره کشته میشه تو اون جامعه. ولی خدایش این روحانیون احتیاج داره این شعار یه تغییر کوچولو توش بدین. اگه میشه ملا رو یه چیز دیگه جاش بذارید. من ایده‌ای ندارم. از یاسمین جون بپرسیم، ایشون بگن. چون ایشون مرکز رهبری این بخش، شعاراش، چهرهاش و صداش. من همینجا ازتون خواهش میکنم، به خاطر اینکه سیاست آقای رضا پهلوی در جذب روحانیون دچار هیچ خلل آسیبی نشه، از این شعارتون مولا رو حذف کنیم. ما که هرچی التماس کردیم ما رو حذف کنیم گوش نکردید که حداقل متحدین آتیتون رو حذف کنیم. این صحنه فضاییه که دارن تظاهرات دارن. ولی آیا دوستان عزیز تظاهرات های این چنینی 10 برابر این، 100 برابر این انقلاب ایران سرنوشتش رو تعیین میکنه؟ اگر چنین بود که تظاهرات 100,000 نفره برلین در 22 اکتبر سال 22 این کارو میکرد. با اون نظم، با اون دقت و با اون شعارهای دموکراتیک. یا تظاهرات‌های مجاهدین در سراسر اروپا منظم با تعداد زیاد و سکوب سازماندهی شده. پس نه تظاهرات 100,000 نفره برلین، نه تظاهرات‌های منظم هر سازمان سیاسی مثل مجاهدین و نه تظاهرات لومپن منشانه چند صد نفری اینها در ژنو سرنوشت انقلاب ایران رو تعیین نمی‌کنه. سرنوشت انقلاب ایران با تظاهرات‌های خودجوش، اعتصابات سازمان یافته، فریادهای آدم‌هایی که از درد و رنج خودشون میگن و آزادی رو فریاد میکنن، برای آزادی، یک زندگی عادلانه، برای داشتن ابتدایی ترین حقوق انسانیشون، اوناست که تعیین میکنه. در قسمت بعدی برنامه تصویر خانم فاطمه سپهری، نسرین شاکرمی و
ناهید شیرپیشه به روی صحنه انداخته میشه و ایشون میگن که زنان شجاعی مانند خانم فاطمه سپهری، نسرین شاه کرمی و ناهید شیرپیشه با وجود زندان، بدرفتاری و آزار بی‌وقفه همچنان مقاومت میکنند. اما من میبینم که نامشون برای بسیاری از حاضران اینجا در این جمع ناشناس هست. چرا؟ زیرا برخی سازمان‌های حقوق بشر تحت تاثیر تعصبات سیاسی و اولویت ایدئولوژیک تصمیم میگیرن کدوم صداها رو تقویت کنن، کدوم رو خاموش بکنن. این به هیچ وجه اخلاقی و قابل قبول نیست. تمام کسانی که برای یک ایران سکولار و دموکراتیک مبارزه میکنن بدون اینکه توجه بشه به پیشینه یا وابستگی سیاسیشون باید حمایت بشن. ببینیم آیا واقعا اینجوریه؟ ببینیم آیا اینکه ما انقدر در مورد این زنان میدونیم از کانال رسانه‌های سلطنت طلبه یا از طریق فعالین زن، فعالین مدافع حقوق بشر، مستند کردن روایت‌های اینها که بسیار مهم است. اما چی فراموش میشه؟ آقای رضا پهلوی چقدر صادق و صالحه. البته من کاری به نویسندگان این سخنرانی ندارم. آن کسی که میخواند مسئول است. شما که قرار بود ملاحظات ایدئولوژیک و سیاسی نداشته باشید و از هر کسی که از آزادی ایران دفاع میکنه و سکولار هست، برای ایران سکولار مبارزه میکنه دفاع کنید. هیچ صدایی هم که خفه نمیکنید. هیچ چیزی رو برجسته. احیانا اهل پروپاگاندا هم نیستید. چطور میشه که فراموش میکنید که شریفه محمدی، پخشان عزیزی و وریشه مرادی 3 زن فعال سیاسی هستن که امروز در خطر اعدام هستن؟ چطور اون صحنه رو اشغال میکنید و فراموش میکنید برای حفظ جان این 3 نفر حتی اسمشون رو بیارید؟ انتظار زیادیه؟ خب سازمان‌های حقوق بشری که ندارید که ما بگیم اونا چرا نکردن. اصلا مگه حقوق بشر برای شما مهم بوده؟ چرا اسمی از سپیده قلیان، زندانیان سیاسی اوین و همچنین زینب جلالیان که سالهاست بدون مرخصی در زندانه، مریم اکبری منفرد که نزدیک به 2 دهه است بدون مرخصی در زندانه، چرا این اسامی حذف میشن؟ نه اینجا حذف میشن که احیانا به ما بگین شادی جان چه انتظاری داری؟ یه سخنرانی کوتاه داشته اون بالا، حالا بخواد اینا رو هم بگه. وقت نمیشه که. بهانه برای کارهای نکرده زیاده. ما به همون چند دقیقه‌ای که اینا عکس انداخت رو دیوار کار داریم. آیا نمیتونست یه تصویری چند رنگ‌تر روی اون دیوار ظاهر بشه؟ اینجاست که معنای ملاحظه سیاسی و نگاه ایدئولوژی و گزینشی به موضوع حقوق بشر رو در عمل دوستان می‌بینید. و بعد در مورد جنبش اخیر، جنبش زن زندگی آزادی حرف میزنه. در واقع میخواد بگه جنبش زن زندگی آزادی فقط جنبشی نبود که مسئله حجاب اجباری باشه. تا اینجاش میپذیریم. قطعا اینطوری نیست. وقتی شعار مرگ بر دیکتاتور میدن از آزادی سیاسی حرف میزنن. وقتی علیه فساد دولتی حرف میزنن برای یک زندگی عادلانه اقتصادی دارن مبارزه میکنن. قطعا اون زنانی که اومدن تو خیابون برای کرامت انسانیشون، برای اینکه آزاد باشن پوشششون رو انتخاب کنن، اومدن تو خیابون. ولی اگر کسی به شما گفت زنان برای یک تیکه پارچه و لچک مبارزه نمی کنن، به درکش از سرکوب زنان و فشاری که به زنان می اومده در تمام 45 سال گذشته به شدت شک بکنید. این اتفاقا یعنی تقلیل دادن موضوع حجاب اجباری بر سر زنان این کشور در تمام این سالها به یه تیکه لچک و پارچه
مگه نمیگفتن اوایل انقلاب حالا یه متر پارچه چیه بندازین سرتون؟ الان میگن مبارزه برای یه تیکه پارچه. قانون حجاب اجباری که بلافاصله پس از انقلاب اعمال شد به ابزاری برای سرکوب تبدیل شد و نماد اصرار رژیم اسلامی برای کنترل بدن و زندگی زنان بود. با این حال از همان روزهای اول تا امروز زنان ایرانی در حال مبارزه بودند. بذارین خیلی واضح بهتون بگم، زنان ایران فقط علیه حجاب اجباری نمی جنگند. مبارزه اونها برای یک تیکه پارچه و لچک نیست. این جمله رو به خاطر بسپرید. چرا این جمله مهمه؟ اصل قضیه که حجاب اجباری تنها مدخل ورود زنان به مبارزه نیست، غلط نیست. مشکل اونجایی است که حجاب اجباری به یه تیکه پارچه و لچک تغییر داده میشه. ضمن توضیح روند منجر به انقلاب 3 تصویر رو روی صحنه ما مشاهده میکنیم. عکس نادر جهانبانی از افسران نیروی هوایی زمان محمد رضا پهلوی زمان شاه و همچنین فراخرو پارسا وزیر آموزش و پرورش و اولین وزیر زن دولت محمد رضا شاه و همچنین حبیب القانیان از سرمایه‌داران بزرگ زمان شاه دیده میشن. تصویر اونها رو نشون میده، به محاکماتشون اشاره میکنه، اعدامشون رو عنوان میکنه و میگه اینها در گورهای بی‌نام و در اونجا تصویر خاوران رو میبینیم. و میهن پرسترین ایرانیان اولین هدفهای رژیم بودند. افسران نظامی، کارآفرینان، روشنفکران، متخصصان و خدمتگزارانی که همگی به ساخت یک ملت پر افتخار و در حال توسعه کمک کردند. من بسیاری از اونها را شخصا میشناختم. قتل اونها در روزنامه‌های انقلابی جشن گرفته میشد، تشویق میشد، در حالی که در رسانه‌های غربی هیچ خبری درباره اونها نبود. بسیاری از این مردان و زنان هنوز برای جهان ناشناختند، زیرا هیچ لابی یا پشتیبانی سیاسی نداشتند. در عوض در قبرهای بی‌نام و نشانی که می‌بینید دفن شدند. آیا این واقعیه؟ اینکه در مورد این افراد اتفاقا همون کسانی که امروز من جمله من با رژیم شاهنشاهی سابق به شدت مخالفند و برای تکرار اون تاریخ نگرانند، کسانی بودند که اتفاقا زندگی های اینها رو در تمام این سالها تصویر کردن، به این اعدام ها اعتراض کردن و محکومشون کردن و اتفاقا زندگی نامه ها و روند محاکمه عادلانه اینا رو مستند کردن. همون سازمان های حقوق بشری که امروز مورد نفرت و خشم این آقایان هستن. خود من وقتی در کنفرانس برلین که هنوز بابتش از طرف همین انصار سلطنت طلب مورد فحاشی و توهین قرار میگیرم، در کنفرانس برلین بسیار آگاهانه برای اینکه محکوم بکنیم اعدام وابستگان به رژیم شاه رو پس از به قدرت رسیدن خمینی و رژیم جمهوری اسلامی، تقاضای 1 دقیقه سکوت برای تمام کشته شدگان 21 سال اخیر کردن، برای اینکه نشون بدیم ما با اون اعدام ها هم نه تنها مخالفیم بلکه محکومش میکنیم و خواهان رسیدگی به عاملان، رسیدگی به پرونده عاملان این جنایات هستیم. پس در این حرفی نیست. اما آیا واقعا اونا در خاوران دفن شدن؟ چرا جعل تاریخ میکنید؟ چرا اسناد موجود رو جعل میکنید؟ وقتی تصویر خاوران رو نشون میدید، حقیقت آنچه در اونجا خفته است رو از زیر خاک بکشید بیرون، از استیج و تریبونی که در اختیار دارید استفاده بکنید که بگید هزاران نفر رو در سال 67 کشتن. مگه شما یه روند تاریخی به قدرت رسیدن و تثبیت حاکمیت جمهوری اسلامی و جنایتش رو شروع نکردید؟ مگه سینما رکس رو نگفتید؟ چرا یهو 40 سال پرش دارید؟ چرا قبر و گور جمعی صدها
انسان رو که اتفاقا اندیشه‌های چپ داشتن و یا متعلق به سازمان مجاهدین بودن رو انکار میکنید. این انکاره ها، این انکار بخشی از تاریخ ماست، انکار هزینه است که روشنفکران انقلابی از بد و به قدرت رسیدن رژیم جمهوری اسلامی متحمل شدن. اولین کسی که در این گورستان دفن شد و به دلیل فعالیت سیاسیش اعدام شده بود سعید سلطانپور بود، کارگردان و نمایشنامه نویس و شاعر که اتفاقاً تصادفاً زندانی سیاسی زمان شاه هم بود. بارها ساواک به صحنه‌های تئاتر سعید حمله کرد، بارها خودش رو و همکارانش رو دستگیر کردن، مدتها در زندان بود. ساواک او را هنرمندی خطرناک رده‌بندی کرده بود. چراغ‌های پهلوی روی اون سن، خاوران و محل خفتن اون جانهایی رو که با شما قطعا هم نظر نبودن و عده زیادیشون زندانیان سیاسی زمان شاه هم بودن رو به این شکل تحریف کنید. من امیدوارم خانواده‌های خاوران، فعالین دادخواه به این جعل و تحریف تاریخی اعتراض بکنن. جمهوری اسلامی بارها سعی کرد خاوران رو تخریب بکنه تا اثری از جایی که به نمادی برای مقابله با فراموشی تبدیل شده بود ازش اثری نمونه. نتونست. شما هم با یک سخنرانی بر استیج بزرگترین سالن‌های جهان هم نمیتونید باعث فراموشی آرمان‌ها و ایده‌ها و دادخواهی کسانی بشین که تو اون گورستان دفن شدن بی نام و نشان. این اون اتفاق هست. جا رو غلط میگن، محل رو غلط میگن، اون رو غلط میگن، این رو اشتباه میگن، خاوران رو تبدیل به گورستان خودشون میکنن. ببینید مهم نیست در خاوران گرایشات سیاسی مختلف دفن شدن، بهاییان زیادی اونجا دفن شدن، مهم اون نیست، مهم انکار این هاست. اگر نادر جهانبانی هم اونجا دفن شده بود مطمئن باشید من برای اینکه سنگ بنایی روی قبرش، سنگ قبری توی خاوران به یاد او گذاشته بشه در آینده، قطعا من مدافعش بودم. ولی همونطور که دیدید اونها این شانس رو داشتن که سنگ قبری در بین هزاران کشته شده که هرگز سنگ قبری نداشتن داشته باشه. در شورای حقوق بشر سازمان ملل که هفته آینده تشکیل میشه تعداد کمی سازمان حقوق بشری خواهند رفت بدون اینکه تقدیس بشن در خود سازمان ملل، که تازه اون هم دوستان عزیز توهمی نداشته باشین فکر کنین این حرف زدن ها ایجاد تغییر میکنه. نه، اینها تلنگرهای جدی ما به سیستم جنایت در ایران هست. این از وضعیت ماست. چه چیزای ابتدایی رو باید توضیح بدیم. احساس کردم که تیکه آخر بحثم مثل کلاس اکابره برای توضیح ابتدایی ترین چیزا که در ژنو هر کی رفت فکر نکنه وارد فرودگاه ژنو شدی وارد سازمان ملل شدی. در هر هتل و ساختمونی سخنرانی داشته باشی یعنی خود سازمان ملل. خب اینا رو خوبه که بدونی و توهمی هم نداشته باشیم که اگر این سخنرانی در ساختمان سازمان ملل میشد بیش از این تاثیر داشت. همینی بود که هست. موضوع خودتون باشین. شب روزتون خوش.